با یاد و نام امام راحل، بنده به عنوان یار دیرین امام. بس ما خفه شدیم، اینقدر لفظ قلم حرف زدیم. ببین سین علی اشکو، مردی که این مافنگی تو بیجا کردی، زدی برو بکس ما رو رد صلاحیت کردی. نگاش کن، لپاش مثل تروبچه گل انداخته. اما اکبر واسط بمیره حسن تانکر، باز که به چیک چیک افتادی. بیا این پسته رو بخور، مال باغ عفتیناست. های اتوبوس که چند نکرده، دونه دونه بخور. ببین سین علی، حاج احمد آقا قبل از این که پس بیفته این حسن کوچولو رو سپرده دست من. الان بیان میگه شورای نگهبان صلاحیتش رو تایید کنه یا من آنچنان آش شوربایی برای تو، اون شوربای نگهبانت میپزم که روش یه پاتیل روغن باشه. ببین سین علی، نگاه به این فیس بریش من نکن. خودت هم میدونی اگه سهم ما رو ندی ملت میریزن و شپاقمون رو چاق میکنن. اما اکبر چی میگی؟ مگه ملت نمیریزن چپاق عظما رو چاق کنن؟ بیا این ور بابا، ملت که بریزن کاری به حمامه سفید و سیاه ندارن، بابای همه مونو در میارن. شب تو خواب میکشه بدجور عذاب بد عذاب. سید علی هر شب تو خواب میکشه بدجور عذاب، خماره راه فرار نداره. سید علی هر شب تو خواب میکشه بدجور عذاب، خماره راه فرار نداره. نگرونه بوز بیاره، قیامبر بگیره دوباره، دخلشو در بیاره. میخوای بدونی چرا سید علی شده فتیل پیچ؟ آخه باخته بازی رو تو خونه خودش در به هیچ. هرچی رشته یا تو فتواش می نوشته شده پنبه، بطورش یا تاقان سوزونده و اتاقش شده برو دبه. سید علی میگن ریخته توی نظام کرک و پرت، میریزن بسیجی و سپا یکی یکی از دور و برت. واسه تو تموم علی گدا این همه سال مفخوری، برو بابا بهت نمیاد شاخوشونه کشی قلدری. فلز تو ماهی تا به یه انتخابات، سوخاری میشی تو با همه کاندیده ها. وزن یه تحریم روی کمره در اومد صدای عر خره. 30 سال تموم بالا کشیدی تو نفت و پول، حالا هرچی خودی باید بالا بیاری گاگول. فلک زده ای چرا نمیزنی ریش تو، اکبری کاسه قیافه میگیره پیش تو. بش میگی خفه اما نداره ولوم صدا، تو عظما یه وقت نره تو چشتش از سپاس. سید علی هر شب تو خواب میکشه بدجور عذاب، خماره راه فرار نداره. نگرونه بوز بیاره، قیامبر بگیره دوباره، دخلشو در بیاره. انتخابات عضی واسه تو یه سکته است، دیگه نمیشی یک دست، تو روزای خوش تمومه. آخه دست زیر تیغ تیز شلوغی و قیامه که بیاد و بکنه رندت. آخ بگو به بدک و دندت دیگه پایانه کاره. بمب اتم بسازی یه نفس بگازی، بابا چارت نمیشه کف خیابون درازی، کف خیابون دراز. سید علی هر شب تو خواب میکشه بدجور عذاب، خماره راه فرار نداره. سید علی هر شب تو خواب میکشه بدجور عذاب، خماره راه فرار نداره. نگرونه بوز بیاره، قیامبر بگیره دوباره، دخلشو در